فیلم آنورا توی یک فضای استریپ کلاب شروع میشه و تا چند سکانس توی همین فضا باقی میمونه. انگار قراره یک فیلم در مورد کارگرهای جنسی ببینیم، اما از 1/4 فیلم به بعد فضا عوض میشه. فیلم تبدیل میشه به یک کمدی واقعا بامزه اما تلخ، با فضاهای غیر منتظره و یک پایان شگفت انگیز. توی این ویدیو نکته‌های متنوعی میخوام بگم راجع به این فیلم، از روسری قرمزی که ایگور به آنی میده و پایانی که به طرز شگفت انگیزی جذابه. ویدیو رو تا انتها ببینیم، فکر میکنم ارزش وقتتون رو داشته باشه. سلام، حالتون چطوره؟ به کانال سینمازیز خیلی خوش اومدین. همین اول بگم که فیلم آنورا یک فیلم برای بزرگسالانه و تماشای اون به افراد زیر 18 سال توصیه نمیشه. توی این صحنه ایگور یه روسری قرمز به آنی میده که ببنده دور گردنش گرمش بشه. این روسری قرمز تا صحنه طلاق دور گردن آنی میمونه. یه نشونه خوب و ظریف برای ارتباطی که داره خرد بین این دو نفر شکل میگیره. رنگ قرمز توی هنر هم نشونه شروع حرارت زندگیه و توی سینما هم گاهی به این منظور استفاده شده، هم نشونه خشونت و خطر که میتونین توی این آثار نقاشی و توی این صحنه‌های فیلم‌های معروف به خوبی ببینید. این روسری قرمز هم ابتدا همونیه که باهاش دهن آنی رو بسته بودن که جیغ نزنه. پس اول حس همون خطر و خشونت رو میده. اون اول که ایگور روسری رو به آنی میده، اون هم بعد از عذرخواهیش توی این صحنه به خاطر رفتارش توی خونه، آنی اول نمیخواد روسری رو قبول کنه. میگه این همون روسریه که باش دهنم رو بستی، چرا اصلا با خودت آوردیش؟ اما وقتی اون رو میگیره و دور گردن میندازه دیگه درش نمیاره و خرد همونطور که کم کم حس بین آنی و ایگور تغییر میکنه، حسی که این شال هم به ما میده عوض میشه. یه وایبی از شور زندگی شکل میگیره که آنی مشخصاً توی زندگیش خلأ اون رو احساس میکنه. شال از دارایی‌های خانواده وانیا هستش، مثل خود ایگور که نوکر خانوادگی وانیاست، اما به مرور تبدیل میشه به تنها حامی و تنها کسی که از در همدلی با آنی در میاد. چرا میگم آنی توی زندگی شور و حرارت احساس نمیکنه؟ چون عصرها تا صبح روز بعد توی این کلوب کار میکنه، با لباس‌ها و آرایش شیک بین آدم‌هایی که برای عشق و حالشون همینطور پول خرج میکنن، پاتوق آدم پولدارهایی مثل وانیا. اما دم صبح با یه همچین ظاهر به هم ریخته‌ای برمیگرده به این خونه محقر کنار ریل آهن، یه خونه ته شهر. آنی هر روز تمام شور و حس زندگیش رو توی کارش میذاره و برمیگرده به خونه‌ای که فقط یه همخونه داره که گویا رابطه خوبی هم با هم نداره. توی این صحنه هم به وانیا میگه خانواده‌اش توی یه شهر دیگه هستن و فقط یه خواهر اینجا داره که ما نمیدونیم چه رابطه‌ای بینشون هست. پس مشخصاً آنی این روزها تجربه‌ای از رابطه خانوادگی نداره و از سوی اونها هیچ پشتیبانی و حمایتی دریافت نمی‌کنه. اتفاقاً توی همون اوایل فیلم یکی از مشتریاش توی کلاب ازش میپرسه که خانواده تو خبر دارن کار تو اینجاست، مشکلی باهاش ندارن؟ آنی هم جواب میده آره. خانواده تو چی؟ میدونن تو اینجایی الان؟ بعد یارو میخنده میگه که امیدوارم هیچ وقت با خبر نشن. پس اگه دقت کنیم توی این فیلم خانواده مدام مورد اشاره قرار میگیره و همینطور که من در ادامه خواهم گفت، رابطه‌ای که آدم‌ها با خانواده‌شون دارن توی این فیلم ملاک شخصیت پردازیشونه. از سوی دیگه وانیا همه چیزش از سوی خانواده‌شه، پول داره بدون اینکه کاری بکنه، نقطه مقابل آنی. اما وقتی این دوتا ازدواج میکنن و خبرش به خانواده وانیا میرسه، میبینیم پیوند توی خانواده وانیا هیچ هم عاطفی نیست، فقط قدرت و قدرت نمایی. همچنین توروس به همراه برادرش کارها رو انجام میده، ولی بین این دوتا هم بیشتر حالت رئیس و مرئوس هست تا عاطفه خانوادگی. قشنگ سلسله مراتب دارن. اتفاقا بیدلیل نیست که توروس در حال غسل تعمید دادن، یعنی یک آیین خانوادگی هستش که
قضیه ازدواج وانیا پیش میاد و اون مجبور میشه این مراسم رو ترک کنه. اما تنها کسی که انگار یه حسی از خانواده داره ایگور هستش که گویا با مادر بزرگش زندگی میکنه و اون رو دوست داره و بین اونها حس عاطفی خانوادگی در جریانه. انگار چند جور خانواده توی این فیلم میبینیم. یکی خانواده مذهبی سنتی که میشه خانواده تروس که همراه با وفاداری و قید و بند و وابستگی، اما پر از سلسله مراتب و عاطفه کمتر توی اون هست. یکی هم خانواده معمولی که اون مشتری کلاب جزو بشه که یه خانواده پر از فریبکاری و روابط پنهانیه. یکی هم خانواده آنی که اعضاش آزاد هستن اما هیچ بدبستون عاطفی هم بینشون نیست. یکی هم خانواده قدرتمند وانیا که اعضا رو اسیر خودش نگه میداره و آزادی رو از اونها میگیره. و در آخر خانواده مبتنی بر رابطه عاطفی که ایگور گویا از اون بهره منده. و اتفاقا پایان بندی هم مربوط به این میشه که چون ایگور رابطه عاطفی خانوادگی رو درک کرده، میتونه با آنی از در همدردی در بیاد و اون رو با یک نگاه غیر ابزاری ببینه. یکم جلوتر سکانس آخر فیلم رو کامل باز میکنم، اما قبل از اون بعد یادآوری کنم که کاراکتر اصلی این فیلم یک کارگر جنسیه، یعنی کسی که دید ابزاری بهش وجود داره، ابزاری برای برآورده کردن امیال دیگران. این فیلم نقد واضحیه به اون چیزی که رویای آمریکایی خونده میشه. این رویا که تو راحت میتونی طبقت رو عوض کنی و یه روز پولدار بشی. به این نگاه‌های شیفته آنی توی اولین باری که وارد خونه وانیا میشه دقت کنید. اولین باری که جلوی این پنجره وای میسته و آخرین باری که این ویو رو تماشا میکنه رو ببینید. اولین بار رویایی توی ذهنش شکل میگیره و توی این آخرین بار این رویا دیگه کاملا فرو ریخته. اولش پر از مهمونی ها، تفریحات، بریز و بپاش های بی حد، این ور اون ور رفتن، با آدم ها چرخیدن، بزن و بکوب و الکل و دراگ. اما چیزی نمیگذره که این چهره کثیف این نظام طبقاتی براش به خوبی رو میشه. حالا باید با این خونه و با این رویا خداحافظی کنه. این نظام طبقاتی از آدم‌ها مدام ابزار میسازه. هر کسی صرفاً یه وسیله است برای دیگری که مثل شرکت‌های هرمی به بقیه سود برسونه. مثل آنی که یه ابزار برای شهوت یه عده‌ای، بقیه هم خودشون ابزارن برای اینکه بخرن، مصرف کنن، طرفدار بشن، هدفهای جدید پیدا کنن تا سودهای کلان به سایرین برسه. خب حالا بریم سراغ پایان بندی. وقتی توی دفتر طلاق آنی اون روسری قرمز رو به سمت مادر وانیا پرت میکنه، دیگه از قید خانواده قدرتمند روسی آزاد میشه. اون که گویا اصالتا خودش روسه، حالا با یه مرد جوون روسی تا فردا باید سر کنه تا بانک ها باز بشن و پولش رو بگیره. توی این صحنه ایگور بهش میگه اسم آنورا رو بیشتر از آنی دوست داره. آنی مشخصا نمیخواد کسی آنورا صداش کنه، انگار میخواد از پس زمینه روسیش فرار کنه و یه آمریکایی خالص به حساب بیاد. میگه تو آمریکا کسی به معنای اسم کاری نداره. اسم ایگور رو هم مسخره میکنه، اما ایگور اسمش رو دوست داره و معنای اسم آنورا رو هم گوگل میکنه و بهش میگه. اینجا اون روسری که توی فرهنگ روسی و شرقی مهمه و به عنوان یه پوشش به کار میرفته برجسته میشه. ایگور هنوز خیلی آمریکایی نشده، به آدم‌ها ابزاری نگاه نمی‌کنه، برای همین میتونه با آنورا همدلی بکنه و دوستش داشته باشه. توی صحنه پایانی همین اتفاق میفته. حلقه ازدواج رو به آنی میده و آنی که تصورش اینه که ایگور هم نیتی داره و تشنه بدن اونه، سعی میکنه به شیوه خودش ازش تشکر کنه. اما ایگور میخواد اون رو بغل کنه و ببوسه، دنبال یک رابطه عاطفیه و اینطوری اون پایان شکل میگیره. آنی اول مقاومت میکنه چون تصوری از رابطه غیر ابزاری نداره. توی کارش مشتری ها ابزاری هستن برای پول درآوردن اون و اون هم ابزاری برای لذت دادن به اونها. اما اینجا یک رابطه مبتنی بر عاطفه شکل میگیره، یک رابطه‌ای که توش چیزی وسیله چیز دیگه نیست، یک رابطه‌ای که خودش هدف خودشه. توی این فیلم همه حداقل یک بار آنی رو فاحشه خطاب میکنن، حتی خود وانیا. تنها ایگور هستش که اون رو به اون نقشی که توی جامعه داره تقلیل نمیده
و نگاه تحقیرآمیز به اون نداره. اتفاقا کمدی این فیلم هم تا حد زیادی وابسته به همین تغییر نقش هاست. تنفروشی که به یک شب تبدیل به عروس خانواده پولدار از روسیه میشه، بعد کشیشی که تبدیل به یک گنگستر میشه که به دنبال یه پسر نوجوان شهر رو زیر پا میگذاره، یا یه بزن بهادر که تبدیل به جنتلمن جمع میشه. جنس کمدی بامزه این فیلم شبیه به کمدی فیلم میس لیتل سانشاین، اسنچ، فارگو و سگ‌های پوشالی هستش. دیالوگ هایی که تو هم میرن، موقعیت های جدی که برای ما از شدت پیچیده بودن خنده دارن و کاراکترهایی که جاشون تغییر میکنه و از شدت فشار کارهای غیر منطقی میکنن. فیلم آنورا اگه کارگردانی دقیق شان بیکر رو نداشت، امکان نداشت این تفاوت فضای بین کمدی و درام رو تاب بیاره و تبدیل به یک فیلم منسجم بشه. اما بازی خیره کننده میکی مدیسون و سایر بازیگرها و میزانسن دقیقی که شان بیکر بهش داده این فیلم رو تبدیل به یک اثر منسجم و خیره کننده میکنه. یک کمدی سیاه از یک معضل شدید و وخیم اجتماعی که انصافاً همه چیزش به اندازه است. نظر شما چیه؟ شما چه حس و فکری درباره این فیلم دارین؟ با من مطرحش کنین. اجازه بدین که توی قسمت کامنت ها گفتگو شکل بگیره. من از شما چیزی یاد میگیرم و اگر این ویدیو رو مفید دیدین، جذاب دیدین، اجازه بدین با لایک و سابسکرایب شما توسط یوتیوب به افراد بیشتری نمایش داده بشه. تا ویدیوهای بعد، خداحافظ.